कुछ ये भी जानना चाहेंगे कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो गैस पाइपलाइन का मंसूबा है पिछले 20 बरस से चला आ रहा है, तो उसके मुस्तकबिल के हवाले से आप कितने पुरुमीद हैं? और फिर अमरीकी पाबंदियों को लेके इसमें एक इल्तवा हमें नज़र आ रहा है, और एग्रीमेंट के तहत अगर पाकिस्तान वक्त पे इसको मुकम्मल नहीं करता तो फिर कोई 18 अरब डॉलर का जुर्माना जो पाकिस्तान को अदा करना पड़ेगा ईरान को। तो आप समझते हैं कि मजबूरियां जो भी हों, अगर पाकिस्तान मुकम्मल ना कर सका तो फिर पाकिस्तान को जुर्माना अदा करना पड़ेगा? ببینید مسئله خط گاز برای دو کشور انجامش مفید است و همجوری که شما گفتید الان از 2009 تا الان این پروژه اجرا نشده. ایران هم در داخل کشور خودش حدود 1000 کیلومتر این پروژه رو اجرا کرده تا نزدیک مرز پاکستان این رو رسونده. قراردادی هم که بین دو کشور بسته شده یه ضوابطی براش تعریف کردن که اگر خلافی پیش اومد باید به فلان جا مراجعه کنن، به داوری مراجعه کنن، داوری تصمیم بگیره. اخیراً پاکستان اعلام کرده که من میخوام اینو اجرا بکنم. ما امیدواریم که در همین الان مذاکرات بین دو کشور در ادامه داره و بحث میکنن. امیدواریم که پاکستان بتونه این مشکل رو حل کنه و این گاز رو قرارداد گازی رو اجرا بکنه. و گاز ما میفهمیم هم نیاز مردم بر پاکستانه، هم نیاز دولت پاکستان هست. ایران هم که آمادگی 100% داره، اینا هم که اعلام کردن ما میخوایم اجرا بکنیم. امیدواریم که اگر کسی مانع آمریکا مانع پاکستان هست که اینو اجرا بکنه، مانع رو برداره، بذاره مردم پاکستان از این نعمت، از این انرژی که به دلیل نزدیکی ارزانترین انرژی هست استفاده بکنه. خب نمیشه شما یک کشوری رو در نیازمند شدید به این انرژی هست شما اون رو مانع بشید و هیچ جایگزینی هم بهش ندید. خیلی کار ظالمانه است. این مثل ظلمی است که دارن توی فلسطین امروز انجام میدن به روش دیگه. اون جنگ کشتار، این هم زجر اقتصادی مردم دادن است. امیدواریم که به اونجا نکشه که کار به دیوان بکشه، کار به از حضورش حکم بکشه. واقعیتش این است که شرکت گاز ما ملی، مال مردمه، یعنی دولت یا رئیس جمهور یا شخصی نمیتونه تصمیم بگیره. یه قرارداد یه شرکت با یه شرکت بستن باید اجرایی بشه. امیدواریم که کار به اونجا نکشه و این پروژه اجرا بشه که به نفع دو کشور تمام بشه.